یه چی بگم پشمات بریزه، شیرین مقدم اکس علیزیا بوده. میشناسی اینا رو؟ بابا علیزیا مجری معسل مجری بود بچه‌ها. اسما رو باید یاد بگیریم. همونطور که دیدین میلاد چالاکی تو لایو کامنت فالوورش رو خوند و گفت شیرین مقدم اکس علیزیا بوده. شیرین مقدم داور برنامه زن روز با تحصیلات دانشگاهی مهندسی میکاپ آرتیسته که صاحب 12 شعبه سالن زیبایی در تهران و چند تا شهر دیگه است. او با علیزیا وارد رابطه عاطفی شد و از طریق ایشون با هنرمندان زیادی تونست ارتباط بگیره. او با چهره‌های شناخته شده‌ای مثل نیکی کریمی و ساره بیات همکاری داشته و خدماتش به بازیگران و بلاگرها به شهرت و اعتبارش کمک زیادی کرده. گفته‌هایی هست که شیرین مقدم مبلغ زیادی از هنرجوهاش گرفته و بعد به ترکیه مهاجرت کرده و شکایت‌های زیادی بر علیهش ثبت شده، اما من این قضیه رو تایید نمی‌کنم. اما علیزیا هنوز با شیرین مقدم تو رابطه است و رابطه‌شون رو برای حواشی کمتر مخفی نگه داشتن.